در همین مناسبت خانم آقای اوباما در مصاحبه‌ای که با تلویزیون کانال تلموندو اسپانیا داشت، وقتی خبرنگار مصاحبه‌گر ازش پرسید که به نظر شما مصر جزء متحدین آمریکاست یا دشمن، گفت نه، الان نه دشمنه نه متحد ماست. و متعاقب اون باز دیروز اعلام کرد که خطاب به مصر که باید تکلیفتون رو معلوم کنید، این خیلی پرنکته است، تکلیفتون رو معلوم کنید، یا متحد ما هستید یا دشمن ما هست. این خیلی پرمعنیه. بله. این ما رو توی سرشون به این مسائل گرم بوده میتونه به یاد خیلی ها بندازه. در همون 2-3 روز بعد از حادثه 11 سپتامبر خانم هیلاری کلینتون که اون زمان سناتور نیویورک بود گفت که من به جهانیان اعلام میکنم موضع خودتون رو روشن کنید، یا با ما هستید یا بر ما. جورج بوش اعلام کرد، ضمن که اعلام کرد در جهان 2 نیرو بیشتر نیست، یکی خیر یکی شره. شما کسی نمیتونه بی‌طرف باشه، یا در جناح خیرید که سمبلش ما هستیم، یا در جناح شرید که با ما دارن می جنگن. یعنی حالت سوم وجود نداره. از اینجا میتونیم بفهمیم که این اتفاقات در جهان چرا میفته. از اینجا میتونیم بفهمیم که چرا هر کشوری، هر رژیمی که بخواد از این محدوده بیاد بیرون بگه که آقا جون من نه دشمن تو هم نه متحدتم، از تو فرمان نمیگیرم، اون میتونه تبدیل به دشمن بشه. سالیان درازی است که موسولینی هم این حرف رو زده، لنین هم این حرف رو زده، تعداد زیادی در گذشته از این نوع حرفا زدن. یا با ما یا بر ما یکی از زشترین واقعیت هایی است که در جهان خیال میکردیم گذشته، برای میبینیم همین امروز هم مطرحه، گفته شده و گفته میشه. چرا باید فکر کنیم که دنیا به 2 اردوگاه تقسیم شده؟ حتی حالا که شوروی از هم پاشیده شده دیگه وجود نداره، چرا نباید جهانیان آزاد باشن که راه خودشون همین اونطور که دلشون میخواد انتخاب بکنن برن؟ و حالا میپردازن به این اونچه که در مصر و لیبی اتفاق افتاد و در یمن. بله. و در شکل کوچکتری در مراکش و در تونس. خود دولت آمریکا اعلام کرد که در 6 کشور به افراد سفارتخانه‌هاش اعلام کرد که مواظب باشن که اونجا ممکنه اتفاقی براشون بیفته، که ارمنستان، بروندی، کویت، سودان، تونس، زامبیا دیپلماتاشون و عوامل سفارت اعلام کردن که مواظب باشید، اونجا احتمال اشکال هست، احتمال خطر هست. سوال اینه که داستان چی؟ این واقعا به خاطر اعتراض به این فیلم بود یا علت دیگری داشت؟ این سوال رو شنونده ها گمان نکنن که من با یک چشم نگاه کردن از موضع یک نفری که از جهان در حال توسعه است یا از کشوری که اراجیف و ترهاتی هر روز با بمباران فحاشی به این طرف دنیا داده میشه با اون هم صدایی میکنم. نه، من به مصاحبه خانم هیلاری مان لورت، استاد دانشگاه امریکن یونیورسیتی که دیپلمات سابقه که با این آقای کریستوفر استیونز که سفیر آمریکا بود کشته شد همکاری داشته در گذشته، به مصاحبه این خانم با تلویزیون MSNBC یا CNN دقیقا یادم نیست به این اشاره میکنه. بله. ایشون میگه معلوم نیست که این اعتراض به خاطر این فیلم بود یا اینکه فیلم بهانه بود برای یه چیز دیگه. توجه کنید این نکته هست. میگه که این واقعا هم مردم این فیلم رو دیدن، چون یه نفرم اون آقای قبطی گفته که من خوب کاری کردم که تو اینترنت گذاشتم، بعدن هم دوبله به عربی کردم. آیا این واقعا مردم دیدن عصبانی شدن اعتراض کردن یا اینکه این فیلم بهانه‌ای بوده برای یه چیز دیگه؟ حالا وقتی این سوالو میکنه دنبالش ادامه میده این خانم استاد دانشگاه،
نگاه میگه که اون منطقه مشکلاتی داره که ریشه عمیقی داره. ما باید واقعیت‌های منطقه رو بشناسیم، ولی تا حالا هیچ کاری نکردیم. ما بزرگی عظمت مشکلات اونجا رو درک نکردیم. میگه حالا این کشورها عوض شدن، مثل گذشته نیستن. میگه مبارک 30 سال دوست و متحد نزدیک ما بود، حالا دیگه اون نیست. در مصر واقعا یک دولت دموکراتیک رو کاره، مردم میتونن حرفشون رو بزنن، الان میتونن هرچی دلشون بخواد بگن، در حالی که در لیبی اینطوری نیست. انقلاب مصر خالص بود، با خواست مردم بود و بر خلاف میل واشنگتن بود، اما در لیبی به خاطر دخالت نظامی از خارج جریان خلوص انقلابی از بین رفت و نتیجه کسانی که همه درس خونده ها و زندگی کنندگان در خارج از لیبی بودن و میگه ما برداشتیم سر کار گذاشتیم و فکر میکنیم اونجا دموکراسی هست، ولی اینطور نیست. این خلوص از بین رفته و حالا مسئله این هست که منطقه رو ما باید به دقت بشناسیم. وقتی که با اون بخش از جهان روبرو هستیم، البته به نظر من با همه بخش‌های مختلف جهان، باید بفهمیم که این حرکت ها فقط به صورت ناگهانی بغتتاً به خاطر یه دندانقروچه و عصبانی شدنه، یا اینکه یک ریشه عمیقی در گذشته و منطقه داره. دقیقاً این خیلی مسئله مهمیه. گوش میکردم به مصاحبه خانم کلینتون، میگه که مردم میپرسن و من هم از خودم میپرسم که چرا اون کشوری که ما اونها رو آزادشون کردیم، پرسش منم بود، آزادشون کردیم، چرا این رفتار رو کردند؟ البته خیلی نگاه بکنید میبینید که علامت ویژه‌ای در صورتش نیست، خیلی معصومانه این حرف رو میزنه. من میتونم از خودم بپرسم این شخص درس خونده خیلی باسواد خیلی آگاه واقعا نمیدونه چرا؟ یعنی این حرکت شما، این که به عدالت میسپریم، این که ما که شما را آزاد کردیم، واقعا توهین دوباره و هزار باره به خرد اون آدم های منطقه نیست؟ آیا ندیده گرفتن شعور تاریخی و مردم نیست؟ واقعا به همین مقدار که مجبور شدیم مبارک رو بذاریم کنار، اول عمر سلیمان بیاریم، بعدن هم جنرال طنطاوی رو بذاریم اونجا، بعدن هم سفارش کنیم که واسطن کنار. مشخصا بابا میگفت که در پاسخ اون خبرنگار اسپانیایی میگفت که ما باید نگاه کنیم و صبر کنیم، نگاه کنیم ببینیم مصر چه میکنه تا اعلام کنیم که دوسته یا متحده. باید امتحان خودشو پس بده. بله. باید نشون بده که تا کجا به قرارداد کمپ دیوید و امنیت اسرائیل پایبنده و تا کجا رابطهش با ما درسته. در این رابطه ما تصمیم میگیریم. خب این نگاه، این عدالتی که باید این افراد به اون سپرده بشن، این که ما اون کشور رو آزاد کردیم، این که فکر کنیم بعد از 30 سال یک رژیمی که 30 سال حکومت نظامی در اونجا برقرار کرده، پر جمعیت ترین کشور خاورمیانه و با دیرینه ترین فرهنگی که بشر میتونه داشته باشه، در اونجا شوخی بردار نیست. 1 هفته 2 هفته میتونه حکومت نظامی باشه، ولی 30 سال با حکومت نظامی با مشت آهنی، رژیمی که غرق در فساده، میلیاردها دلار از بیت المال اون کشور دزدیده، در حالی که یکی از کشورهای فقیر جهان بوده. ما این کشور رو محکم، این رژیم رو پشتیبانی کردیم، نگهش داشتیم. جو بایدن در دومین هفته اعتراض مردم مصر صریحا در مصاحبه گفت که حسنی مبارک متحد و یار دوست دیرین ماست و رژیمش خیلی محکمه. و حالا ما این کارا رو کردیم. واقعا به همین
مقدار که رفتیم اونجا میخوایم یه خود کمکشون بکنیم، یه چه خود محموله دارو بدیم، بعدن هم بگیم که اگه شما بچهای خوبی باشید به IMF میسپریم که گفتن البته سپردن 5 میلیارد دلار وام بده و به بانک جهانی بگیم 20 میلیارد دلار به مصر وام بده. واقعا به همین سادگی مسئله حله. دیرم که آقای محمد مرسی قبول کرد. اخوان المسلمین ها سابقه معمولا در مرز بین پراگماتیسم و اپورتونیسم حرکت کردن و حالا میکنن. در مرز بین عملگرایی یا بعضیا میگن واقع بینی و مرز فرصت طلبی حرکت کردن. خب الان هم این کارو میکنن. خب آقای مرسی ممکنه حساب بکنه میگه چی به نفع منه، اگر این چند میلیارد دلار برسه من میتونم به اقتصاد کشورم کمک بکنم. خب خوبه، ولی واقعا این باعث میشه که توده مردم هم دقیقا همینطور فکر کنند. بنابر آخرین نظرسنجی که مؤسسه پیو که به شدت معتبره کرده در همین ماه، در خرداد ماه 1-2 ماه پیش منتشر کرد که 5-6 کشور تونس و مصر و لیبی، تونس و مصر و ترکیه و پاکستان و یک کشور دیگر رو در بررسی کرده. در تمام این جاها به ویژه در این چند کشور عربی نامحبوبیت آمریکا در حد 12 تا 18%. و محبوبیتش 12 تا 18%. بله. خود رژیم حسنی مبارک در سال آخر رژیمش یک نظرسنجی از مردم کرده بودند که نتیجهش این بود که 78 یا 80% مردم با قرارداد کمپ دیوید مخالفند. در همین افکارسنجی که پیو کرده نشون میده که مردم در اونجا نظر به شدت منفی و مخالف با آمریکا دارن. میدونن چی به سرشون از کجا اومده. از سادات به این طرف یادشون هست، دست کم حالا گذشته رو ممکنه نسل حالا تشخیص نده، ولی نسل امروز با فیلم و سند همه میدونن که مبارک کیه، از کجا اومده، انور سادات کی بود و چگونه این رابطه اون کشور با آمریکا چگونه بوده. بله. آیا حالا واقعا وقتش نیست؟ حالا من به قول همین خانم استاد دانشگاه میگم واقعا حالا وقتش نیست که ما بیایم بگیم که خیلی خوب از این فرصت ها استفاده کنیم، بگیم که بریم تو جزئیات و ریشه یابی بکنیم، ببینیم چی گذشته، چی میگذره و متناسب. ما تجربه خیلی تلخ بازگوشو داریم، تجربه وحشتناک گزاف اون رو در عراق داریم که در 1 سال نشده گفتم ما در باطلاق عراق گیر کرد. مگه کسی هست که امروز بتونه بگه در عراق دموکراسی؟ خب الان عراق به این شکلی که همه مشاهد هستیم داریم میبینیم. سرنوشتی که به دچار لیبی شد چند برابر با مقیاس بزرگتر داره برای سوریه اتفاق میفته و هیچ وقت از خون و جنگ و آتش و اسلحه دموکراسی بر نیامده. علت این که میتونیم به حرکت جامعه انتخابات مصر احترام بذاریم به خاطر اینکه از لوله تفنگ در نیامد، به خاطر اینکه خود مردم بلند شدند با همه حمایت هایی که از بیرون به رژیم میشد بالاخره موفق شدن به حرفشون رو به کرسی بنشونن. بسیار خوبه، ولی مگر میشه اینها رو ما نفهمیم؟ حالا اعقاب البته همه خواستای ملت مصر همین نشد، بخشی شد تا حدودی تامین شد، تا حدود بسیار کمی. بله. چه در این رابطه، چه در رابطه با لیبی و سرتاسر منطقه. فقط اینو میخوام بگم که اونی که امروز میبینیم اینهمه از نتایج سحر دقیقاً به همین علت باش تا صبح دولت بدمد. بله. عامل انسانی یک عامل به شدت تحریک کننده و گاهی اوقات به شدت فریبنده است. شما الان برگردیم ما ایرانی ها به سال 56 در ایران، جزیره امن کارتر میاد در اون سال در ژانویه جامشو به سلامتی شاه میبره بالا، میگه ایران جزیره آرامشه. خب واقعا به
نظر میاد شما امن امان همه چیز آرام، دولت 100% مسلط، ساواک اجازه لب تکون دادن به کسی نمیده. اما نمیدونن که در دایه‌های درونی جامعه چه میگذره که به شکل یک انفجار در 22 بهمن حوادث منجر به 22 بهمن خودشو نشون میده. بله. یا همینطور کشورهای دیگه همین که مثل بچه رفتار کردن که ما بیاین اسباب بازی رو، بیاین آب نبات چوبی رو بهش بیدیم، بیاین چند میلیارد دلار کمک رو میکنیم. اصلا ما از اول خیلی جالب باز از اوباما، باین و کلینتون دیگران گفتن که ما باید روشن کنیم، ما ارزش هایی در سیستممون داریم که اونها رو سازش نمی کنیم. منظور از اون ارزش ها دموکراسی و حقوق بشر. بله.